کوکو یه غذای ترکیبی ساده است که برای شام عالیه، مخصوصاً که بدون گوشت باشه. خیالت راحت، وا هم نمیره. با اکوکوک همراه باشید. 1.5 پیمانه عدس رو به همراه مقداری آب یه شب خیس کنید. بعد داخل قابلمه بریزید و با آب 10 دقیقه بذارید بپزه. داخل میکسر بریزید و خوب میکس کنید. یک عدد سیب زمینی رو نیم ساعت آب پز کنید. سرد که شد رنده و به عدس‌ها اضافه کنید. یک عدد پیاز رو رنده و آبگیری کنید. به مواد اضافه کنید. 3 عدد تخم مرغ، نمک، فلفل سیاه و قرمز، زردچوبه، پودر سیر و زیره، 1 قاشق غذاخوری طرحون خشک، 3 قاشق غذاخوری پودر سکری، 2 قاشق غذاخوری ماست اضافه و خوب یک دست کنید. سه ساعت داخل یخچال استراحت بدید. با دست بهش شکل بدید و داخل تابه با روغن 2 طرفش رو سرخ کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. دوستان برامون بنویسید که تا به حال این غذا رو امتحان کرده بودید؟ روش شما برای پخت این غذا چیه؟ این کتلت با نون سنگک، پیاز، خیارشور، گوجه و سس کچاپ یه لقمه همه چی تمومه که حرفی برای گفتن نمیذاره. فوق‌العاده مقوی هم هست. نوش جان. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.